Assalomu alaykum. Barodaroни Qandonabotum zinda va sarbilan bo'shing. Hozir men dar Dushanbe hastم. Xo'p, Dushanbe ra nishon bitum. O, mana Dushanbe da hastم. Xo'p. Mana ijada davrai Soyuzda bud. Mana Sharqi Ozod. Sharqi Ozod dedi. Mana Sharqi Ozod. So zani ay hamma kalontarin Dushanbeda hami budu armiyanskiy domo buda. Xayr shaharda gashtیم тамошо карда. Xo'p, yak hodisa ruh dod. Hamma hodisani ba shuma naql qildim. Chili hodisa, ya'ni ki ama mashina ovardim. Ya joda mondim. Bir hafta qayqa тамошо kardم va shahar bu piyodaram тамошо kinam megum. Vayshi. Yani nیم ساعت پس گشتم اومدم که ماشین نیست. ماشین ای گفتم ماشین جدا همیشه ده بود. با اونجا بچه‌ها بودن گفتم چوکای بابی ماشین تا گم که گفتم که ماشین همیشه ده بود نیست. گفت وقتی تو اوس شدی اواکواتور اومد ماشین بار کرد گرفت برفت. اینجا ممکن نیست جای ماشین مونی. دیدی شهر با خودش قانون قاعده داشته. قشلاق هر جا میمونی ماشین میره. این شهر دا و رایونو دا با خودش قانون قاعده داشته. با گفتم بچه‌ها نگفتن که این ماشین بابای اوخی یا آدم مسافر در همینجا حقیقت با خودم خریدم گفتم کجا برم گفتن که جای همون اشتراک پلاشات که میره. خیلی زدم رفتم اشتراک پلاشات که السلام علیکم مینامون اومدم گفتم چوکای بابا گفتم ماشین آوردن گفت بابا نروشنی میکنی ها گفتم نمیدونم که یا جوک دموندم گفت منم جودا ممکن نیست ماشین موندن که گرفتن آوردن ماشین تا ای بس سرو کنم گفتم خیلی من کلیتوشا بگیریم برامش اینا گفتن ولی میره اشتراف مسپوری پول مسپوری کیفتن سمیاری قانون و قاعده قطعی با جواب میتین واه بچه همینطوریه یاد سما که جمع کرده بودم بردم اشتراف سپاریدم و با خستم ماشینا گرفتم با اومدم اینا یک به اهمیتی نه که چقدر مثال با ما مثال با بودجه اویلا ضرر میاره قانون قاعده هست همه چیزا باید قانون قاعده رعایت کنه شهر ده همین خیلی ماشین بسیاره که باور که فکر میکنم که در یگان دولت این قدر ماشین بسیار نیست بیاد بسیار ماشین بدون این شهر تماشا کنی که باور که شهر ده میگردی که یک راحت میکنی با قانونای خودش هست قانونای رعایت نکنی که با اینم که جریمه هست فهمیدی برای که احتیاط باشین شهر ده که اومدین همه قانون قاعده شهرداری را رعایت کنی برای همین خیلی ما فهمیدم که شما با هم خدا دیگه ماشین ما بی‌نظارت نمیمونه زنده و سربلند باشین مردم سربلند تاجیکستان عزیزم